خداوندا اگر روزی ز عرش خود به زیرایی لباس فقر به تنداری داری برای لغمه نانی غرورت را به زیر پای نامردان فروریزی زمین و آسمان را کفر میگویی نمیگویی خداوندا اگر روزی بشر گردی ز حال بندگانت باخبر گردی پشیمان می شدی از قصه خلقت از اینجا و از آنجا بودند. خداوندا اگر در ظهر گرماگیر تابستان تن خود را به زیر سایه دیوار بسپاری لبت را بر کاسه مسی غیرالود بگذاری و قدری آن طرف تر های مرمرین بینی و اعصابت برای سکه این سو و اون سو در روان باشد و شاید هر ره گذر هم از درونت با خبر باشد زمین و آسمان را کفر میگویی نمیگویی خداوندا اگر با مردم آمیزی شتابان در پی روزی ز پیشانی عرق ریزی شب و دلخسته توی دست و زبان بسته به سوی خانه زمین و آسمان را کف میگویی نمیگویی خدایا خالقا بس کن جنایت را تو ظلمت را تو خود سلطان تبعیزی تو خود یک فتنه انگیزی اگر در روز خلقت مست نمی کردی یکی را همچون من بدبخت یکی را بی دلیل آقا نمی کردی جهانی را چنین قوقا نمی کردی خدا یا کفر نمیگویم پریشانم چه می خواهی تو از جانم مرا بی آنکه خود خواهم اسیر زندگی کردی دگر فریادها در سینه تنگم نمی گنجد دگر آهم نمی گیرد دگر این سازها شادم نمی سازد دگر از فرط می نوشی می هم مستی نمیبخشد، بخشد دگر در جام چشمم باده شادی نمی رخصد نه دست گرم نجوایی به گوشم پنجه می ساید. نه سنگ سینه غم چنگ صدها ناله می کوبد. اگر فریادهایی از دل دیوانه برخیزد برای نامرادی های دل باشد خدایا گنبد سیاد یعنی چه فروزان اختران ثابت سیار یعنی چه اگر عدل است این پس ظلم ناهنجار یعنی چه به حدی درد تنهایی دلم را رنج میدارد که با آوای دل خواهم کشم فریاد و برگویم خدایی که فقان آتشینم در دل سرد او بی اثر باشد خدا نیست شما ای مولیانی که میگویید خدا هست و برای او صفتهای توانا هم روا دارید بگویید تا بفهمم چرا اشک مرا هرگز نمی بیند، چرا بر ناله پرخواهشم پاسخ نمیگوید چرا او این چنین کور و کر و لال است و یا شاید درون بارگاه خیش کسی لب بر لبانش مست تنهایی یا شاید دگر پرگشته است آن طاقت و صبرش کنون از دست داده آن صفتها ها را چرا در پرده می گویم خدا هرگز نمی باشد من امشب ناله نیرا خدا دانم من امشب ساغر می را خدا دانم خدای من دیگر تریاک و گرس و بنگ می باشد خدای من شراب خون رنگ می باشد مرا پستان گرم لال رخساران خدا باشد خدا هیچ است خدا پوچ است خدا جسمی است بی معنی. خدا یک لفظ شیرین است خدا رویای رنگین است شب و ماه می رخصد. ستاره نقره می پاشد و گنجشک از لبان شهوت ها لود زنبق بوسه میگیرد گیرد منم ما سرد و خاموشم منم ما در سکوت خلوتت آهسته می گریم. اگر حق از زدم زیر خدایی عجب بی پرده امشب من سخن گفتم خداوندا اگر در نعشه افیون از من مست گناهی سرزد ببخشیدم ولی نه چرا من روسیه باشم چرا قلاده تهمت مرا در گردن آویزد تو در قرآن جاویدت هزاران بعدها ها دادی تو می گفتی که نامردان بهشتت را نمی بینند ولی من با دو چشم خیش تندیدم که نامردان به از مردان ز خون پاک مرداند هزاران کاخ ها ساختند خداوند آبی یا بنگر بهشت کاخ نامردان خدایا خالقا بس کن جنایت را بس کن تو ظلمت را تو خود سلطان تبعیزی تو خود فتنه انگیزی اگر در روز خلقت مست نمی کردی یکی را همچمند بدبخت یکی را بی دلیل آقا نمی کردی جهانی را چنین قوقا نمی کردی خداوندا تو می گفتی زنازشت است و من دانم که عیسی زاده تبع زنازاد خداوندی است خدایا خالقا بس کن جنایت را بس کن تو ظلمت را شبست و ماه می رخصد، ستاره نقره می پاشد نسیم پونه و عطر شقایق ها زلب آلود زنبق های وحشی بوسه می چیند و من تنهای تنهایم در این تاریکی شب خدایم آه خدایم صدایت میزنم بشنو صدایم از زبان کارو فریادت دهم اگر هستی برس بدادم کاراپت دردریان با نام ادبی کارو متولد 16 آبان 1304 متوفی 27 تیر 1386 نویسنده و شاعر ایرانی ارمنی تبار و برادر ویگن خواننده مشهور ایرانی بود او آثاری همچون شکست سکوت نامه های سرگردان صلیب شکسته سایه ظلمت را به نگارش درآورده است او سرانجام در 27 تیر ماه 1386 در آسایشگاهی به نام دهکده مریم در ایالت کالیفرنیا دیده از جهان فروب است. پیکر او را پس از یک هفته نگهداری در سردخانه به خاک سپردند روحش آرام و یادش ماندگار